الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. با من بیاد امروز هم میریم در جستجوی گنج دیگری میگردیم. گنجی که امروز در جستجوی اون هستیم بسیار بسیار مهم هست. گنج بسیار مهمی است که برای همه مقدور هست. گنجی که آسون میشه اون رو به دست آورد. گنجی که میشه اون رو در هر حال و در هر وقتی بخونیم. گنجی است که هیچ ممنوعیت و محدودیتی در اون وجود نداره. اونم گنج ذکر خداونده. ذکر کردن در واقع معنی اولیه اون این هست که انسان در هر موقع و در هر شرایط و در هر جایی که هستی خدا رو یاد کنی. یاد کنی به این که یادت بیاد که این نعمتهایی که درش هستی از خداست. این بلایی که سرت میاد امتحان و ابتلاء الهیه. در اون لحظه یادت بیاد که حلال و حرام چیه. در اون لحظه یادت بیاد که حق الناس و حق خودت کدومه و حق خداوند بر تو چی هست. و خیلی چیزهای دیگری که باید حتما انسان در رابطه با حقوق خداوند یادش بیاد. ولی امروز من نمیخوام در مورد این صحبت کنم. میخوام در مورد نوع دیگری از ذکر که گنجی از گنجهای بسیار مهم هست و اون هم اذکار و اورادی است که شماها انجام میدید و شاید بعضی مواقع متوجه نشید که چه گنج بزرگی رو در اختیار دارید. امروز میخوام در مورد این گنج صحبت کنم که غذای روح انسان هست و سبب نجات آخرت انسان هست که ذکر خداوند و یاد کردن و نام بردن خداوند عظیم و عزیزی است که دارای اسما و نامهای نیکی است. اونه که به زبانت نام مبارکش رو بگی، در مدح ایشون صحبت کنی و در طلب از ایشون صحبت کنی و در واقع به زبانت به دلت خداوند رو یاد کنی. این ذکری است که ما میخوایم دربارش صحبت بکنیم. خداوندی که پروردگار آسمان ها و زمین هست، پروردگار عالمیان هست، عظیم الشأن هست و خداوند در قرآن کریم اوصاف ایشون رو ستوده است و بیان کرده است که ما هم اون رو بیان کنیم و بدونیم. خداوند میفرماید الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. این عبادت، این گنج که ما در جستجوی اون هستیم معرفی میکنیم، ما را خیلی ثروتمند خواهد کرد. خیلی زیاد ثروتمند خواهیم شد. هم در دنیا هم در آخرت ثروتمند حقیقی ما خواهیم بود. اینه که تنها اینم نیست، بلکه هم صدا با تمام خلائق یسبح له ما فی السماوات و ما فی الارض. هم صدا با همه مخلوقات داریم ذکر میکنیم. اینه که بقیه اذکار دیگه، بقیه عبادات دیگر رو بگم خاص هست. روزه رو شما میگیرید، نماز رو شما میخونید، ولی ذکر رو کوها و درختها و آسمان و زمین و پرندگان و حیوانات و تمام موجودات دارن ذکر میکنن. حتی اون کسی که به عقلش کافره اما اعضای بدنش مشغول ذکرن. چاره ای نداره جز این که تسلیم امر خدا بشه. چشم این انسان، دست این انسان، پای این انسان، تمام حرکت قلب این انسان، این موجودات همه دارن تسبیحات میکنند. گرچه اون شخص به عقلش شاید در ضد دین خدا و حتی ملحد هم باشه. لذا قدرت خداوند بر تمام هستید. ذکر سبب رستگاری و سعادت در دنیا و آخرت و همه خیرها و همه سعادتها و انس و طمأنینه و راحتی و آرامش و خیر و برکت رو در این خواهید یافت. نه تنها این، بلکه ذکر کردن است که سبب خیر فراوانی میشه. خداوند اونجایی که دستور میده به نماز خوندن دستور میده، میفرماید
ولذکر الله اکبر والله یعلم ما تصنعون. اما ذکر خدا بزرگتره. حتی از نمازم که میخونید، از نمازم بزرگتره از اون جهت که آسونتره برای شما، تأثیر اون برای اینکه گناه رو از شما دور کنه بیشتره. شما نماز رو در 5 وقت میخونید، اما ذکر رو در 24 ساعت میتونید بکنید. اگر اهل ذکر باشید و مشغول به ذکر باشید، راحت همیشه همراهتون هست و گناهان رو از شما دور میکنه. و یک کسی سوال کرد، ببینید از همه عبادات اجرش بیشتره. وقتی که خداوند نماز و روزه و صیام و حج و همه اینها رو فرض کرد و بقیه طاعات رو، حدیثی از رسول الله علیه السلام نقل شده، میگه ان رجلا سأله فقال ای الجهاد اعظم اجرا. گفت که یا رسول الله، جهاد انواع مختلفی داره، کدوم جهاد از همه اجرش بیشتره؟ رسول الله علیه السلام فرمود اکثرهم لله تبارک و تعالی ذکرا. اون عبادتی که بیشتر از همه اونها ذکر خدا درش هست و اون کسی که ذکر خدا را بیشتر میکنه. سوال کردن فأی الصائمین اعظم اجرا. گفت پس از کدوم روزداران اجرشون خیلی بیشتره؟ پیامبر فرمود اکثرهم لله تبارک و تعالی ذکرا. سپس نماز رو گفتن، زکات رو گفتن، حج رو گفتن، صدقه رو گفتن، همه عبادات رو گفتن کدومشون اجرش بیشتره؟ رسول الله علیه السلام فرمود اکثرهم لله تبارک و تعالی ذکرا. اون کسی که ذکر و یادش از همه بیشتر باشه، از همه بیشتره، همه عبادات. فقال ابو بکر لعمر، ابو بکر به عمر گفت که یا ابا حفص ذهب الذاکرون بكل خیر. گفت که ای ابو حفص، ذاکرین، اونایی که ذکر خدا زیاد میکنند، خیر فراوانی رو بردند. فقال رسول الله علیه السلام اجل. پیامبر فرمود بله، الذاکرون ذهبوا بالاجر الكثير، خیر فراوانی نصیب اونها شده. یعنی شما نماز و روزه و زکات و جهاد و حج و صدقه و همه اینا، امر به معروف و نهی از منکر و همه اینها رو به خاطر ذکر خدا انجام میدی. وقتی ذکر نباشه دیگه بقیه هیچ. یعنی شما اگر نماز تو میخونی ذکر میکنی، روزه رو میگیری ذکر میکنی، ولی اون کسی که ذکر میکنه اون اجر برده. اون ذاکر حقیقی کسی است که اجر بسیار فراوانی رو نصیب خودش کرده، درجات قیامتش، در وضعیت دنیاش و آخرتش بهتر است. ببینید ذکر روح در واقع غذای روح ما هست و روح دل ما هست و حیات قلب ما هست. اون کسی که ذکر نمیکنه دلش مرده. و رسول الله علیه السلام فرمود مثل الحی والمیت کمثل، اون کسی که مرده و زنده مانند تشابه کرده، مثل انسان زنده و انسان مرده مانند کسی است که ذکر میکنه، یکی هم که ذکر نمیکنه. اونی که ذکر میکنه اون زنده است، اونی که ذکر خدا رو نداره اون مرده است. و به خاطر همین در حدیث اومده، پیامبر فرمود لا یزال لسانک رطبا من ذکر الله تعالی، همچنان زبانت تر باشه به ذکر خدا، یعنی همیشه زبانت مشغول به ذکر خدا باشه. اگر ما بخوایم همه احادیث رو بگیم، احادیث بسیار زیادی در این باب وجود داده. در خود قرآن کریم هم باز هم آیات بسیار زیادی هست که در بحث ذکر هست و خداوند بسیار اجر میدهد به ذکر. و اونجایی که فرمود ولذکر الله اکبر، ذکر خداوند از همه عبادات بزرگتره و سبب اجر فراوان خواهد شد. اون اذکاری رو ببینید، اذکار زیادی هست که یک کسی اومد خدمت رسول الله علیه السلام، فرمود یا رسول الله، مدیون بود، هم و غم زیادی داشت. پیامبر بهش گفت که چیه هم و غمت چیه، چرا غمگینی؟ گفت که مقروضم. پیامبر اکرم علیه السلام دعای رو نشونش داد، گفت که این دعا رو بخون.
این ذکر رو بخون. اللهم انی اعوذ بک من الهم والحزن و اعوذ بک من العجز والکسل و اعوذ بک من غلبة الدین و قهر الرجال. و خداوند در قرآن کریم فرمود واذکروا الله ذکرا کثیرا و سبحوه بکرة و اصیلا. دو تا وقت خیلی مهمه. یکی این که گفت که ذکر خدا را بکنید، ذکر فراوان کنید. ذکر فراوان از جمله چیزهای در هیچ کدوم از عبادات نیومده که فراوان انجام بدید. خدا نفرموده نماز فراوان بخونید، نفرموده که روزه فراوان بگیرید، نفرموده حج فراوان بکنید. فرموده یک ماه روزه بگیرید، یک بار حج کنید تو عمرتون. فرموده که اگه پول داشتید، مال داشتید، ثروت داشتید، 2.5% رو زکات بدید. و فرموده که نماز رو 5 فرض بخونید در روز. نفرموده کثیرا، ولی در مورد ذکر فرمود واذکروا الله ذکرا کثیرا. خدا را بسیار یاد کنید، بسیار یاد کنید. بسیار یاد کردن خداوند سبب نجات. اگر به همین کلمه اکتفا کنید میدونید چقدر اجر درش نوشته شده. ببینید از جمله کنزهایی که داریم اجره. در روز قیامت خودتون رو تصور کنید، در اون روزی که مثقال ذره از خداوند پنهان نیست، روزی که میاد پای حساب و کتاب. در اونجا، در جایی که احتمال داره به یک صدقه نیاز داشته باشی. این از زیاد از کار کردن که هیچ کاری برای شما نداره، نه وقت میگیره. شما میتونید در هر حال. فرمود که یذکرون الله قیاما و قعودا و علی جنوبهم. ذکر خدا میکنند ایستاده، نشسته، دراز کشیده. هیچ ممنوعیتی نه. تو داری راه میری ذکر کن، داری آشپزی میکنی ذکر کن، داری دراز کشیدید ذکر کن. فرصت رو از دست ندید. هر لحظه برای ما غنیمت. چه بسا در روز قیامت بیایم محتاج یک سبحان الله باشیم. خداوند پیامبر فرمود علیه السلام کلمتان خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم. 2 تا کلمه سبکن بر زبان اما سنگینن در میزان قیامت. سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم. در حدیث دیگری فرمود سبحان الله تملأ المیزان. گفت شما اگه بگید سبحان الله میزان قیامت پر از اجر میشه. خداوند این رو به ما داده، بخشیده که خیلی آسون وارد بهشت بشیم، خیلی آسون از هم و غم و دغدغه ها و بلاهایی که در دنیا وجود داره نجات پیدا کنیم. به خاطر همین فرمود سبحوه بکرة و اصیلا. صبح و شام خدا رو یاد کنید. به خاطر همین اذکاری وجود داره که بهش میگن اذکار صبح و شام. این اذکار رو بخونید. در ادامه حدیث که بهتون گفتم ثقیلتان فی المیزان حبیبتان الی الرحمن. این 2 لفظ خداوند رو دوست داره. روزی رسول الله علیه السلام برگشتند به خونه، دیدن که یکی از همسرانشون صبح که از خونه رفته، پیامبر اکرم علیه السلام تا وقتی که برمیگرده میبینه ایشون نشسته مشغول ذکر و تسبیحات. گفت که از وقتی که رفتم تا حالا مشغولی؟ گفت بله. گفت من یک لفظی رو یادت میدم، یک ذکری رو بهت میگم که اجرش بسیار فراوانه، از همه اونی که انجام دادی بیشتره. گفت که بگو سبحان الله و بحمده عدد خلقه و رضا نفسه و زینت عرشه و میداد کلماته. این عبارات بسیار عبارات عظیمیه. به خاطر همین نباید اون رو فراموش کرد. و در حدیث دیگری رسول الله علیه السلام فرمود که بگو سبحان الله، پیامبر سبحان الله و بحمده 100 بار این رو بگو، غفرت له ذنبه و این کانت مثل زبد البحر. ببینید این گنج هست یا نیست. میگه اگر کسی هر روز صبح و شب، صبح یعنی بعد نماز صبح، شب یعنی بعد از عصر، 100 بار بگه سبحان الله و بحمده
100 بار بگه سبحان الله و بحمده گناهش بخشیده خواهد شد، حتی اگر به اندازه کف دریا باشه. سبحان الله. این اوج، شاید درست نباشه بگم اوج کرم هست. کرم این شمه ای از کرم الهی هست که میخواد بندگانش رو ببخشه با گفتن الفاظی، گرچه این الفاظ بسیار بسیار آسانی است ولی داره اجر بسیار عظیم و معنای بسیار عظیم است. لذا نباید فرصت رو از دست داد. رسول الله فرمود همچنان بر دوام زبانت تر باشه به ذکر، رطبا من ذکر الله، یعنی مشغول باشه به ذکر، مرده نباشه. دلها رو باید با ذکر صیقل داد و اینه که اجر فراوانی که برای انسان ذاکر هست غیر از اون در دنیا هم همچنین. انسانی که داره ذکر میکنه بسیار جلوی گناه رو میگیره ذکر. این آیه که فرمود ولذکر الله اکبر، اونجاست که میفرماد این الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون، و در ادامه آیت که دستور میده میگه ولذکر الله اکبر، و ذکر خداوند بسیار بسیار بزرگ است در این که شما رو از فحشا و از منکرات و از بدیها جلوی شما رو بگیره. پس یکی از گنج‌های مهمه چقدر ما خسته شدیم از دست گناهانمون، چقدر ما رنج میبریم از این که این همه داریم گناه میکنیم، ولی خداوند راهی رو پیش پای ما گذاشته است که نجات پیدا کنیم از دست این گناهان. اونم ذکر و استغفاره. استغفار کنید، نوعی از انواع ذکره. صلوات بفرستید، ذکره. دعا کنید، ذکره. مناجات کنید، ذکره. و ادعیه و دعاها رو بخونید. ذکر اذکار صبح و شام رو حتما بخونید. بعد نماز صبح وقت مبارکی است، به هدر ندید بیهوده، و بعد از نماز عصر هم وقت مبارکی است، به ذکر خداوند مشغول باشید و لحظه ای رو غافل نباشید. اون کسی که بتونه این نمازها رو بخونه و این اذکار رو بخونه از جمله غافلین نیست. بسیار فراوان است اجر ذکر و گنجی است پر از ثروت. واقعا مهمه که روز قیامت ما ثروتمند باشیم، و الا ثروت دنیا همه ما با یک کفن به گور خواهیم رفت، ولی ثروتمند اون کسی است که نامه اعمالش پر از حسنات است. به انتهای برنامه رسیدیم. خدا نگهدار شما و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.